حمله به یلدا علی در پاکستان، حقیقت یا شایعه؟ نکته ای که شاید از شنیدن آن در ادامه ویدیو متعجب شوید. قبل از هر چیز دوستان عزیز، ویدیو را تا آخر تماشا کنید و در قسمت کامنت ها برای ما نظرتان را بنویسید. پس همین حالا ویدیو را لایک کنید و در ادامه با ما همراه باشید. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم خوب صحتمند باشین، سر حال باشین. از طرف خانه میرفتم، از راه جیم. یلدا علی گرداننده برنامه های موبی گروپ، او اکنون در پاکستان به سر می برد. خانم یلدا علی شانس زیاد نیاورد و تنها چند ماه از حضورش در طلوع سپری می شد که راه مهاجرت به پاکستان را در پیش گرفت. به گفته برخی حرف حدیث ها، یلدا علی زمان تصمیم به خارج شدن از افغانستان گرفت که او به نحو تهدید شده بود. حالا اما یلدا علی که اکنون در کشور پاکستان زندگی می کند، در انتظار رسیدن به کشور مورد نظر خود است. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم خوب صحتمند باشین، سر حال باشین. از طرف خانه میرفتم، از راه جیم. بعد یادم اومد که خیلی دیر میشه که تاتون گپ نزدیم، یعنی هیچ ویدیویی ندادیم. لایف خوب بسیار دیر میشه که نامدیم. بعد گفتم که یک ویدیو بگیرم، سلام کنم، احوالتان پرسان کنم، تشکری کنم از دوستایی که همیشه پیام میتن، استوریای من قلبک میزنن، کوشن باکس ها را همیشه جواب میتن و دوستایی که همیشه انرژی مثبت میتن. خواستم تشکر کنم، سلام علیکی داشته باشم، حال احوالی پرسان کنم، چه خبر ها، چی گپ ها. حالا حال من بد نیست دیگه، خوب هستم، شکر خدا خوب میگذرم. بجاز هوای گرمه پاکستان، چطور اونو نفرک ها سهل داره اونو گکا. بجاز هوای گرمه پاکستان دیگه همه چیز خوب است. باز اینال یک نفرک پیدا میشه میگه تو خود پاکستان مانده همونجا خواد مردی. انشالله به دعای دوستا یک سو خواد رفتیم، اگه نرفتیم فعلا همینجا جای ما خوبه، فقط به دعای تا نیاز داریم. انشالله که همه چیز خوب بگذره. شما قصه کنین، چطور هستین، چی میکنین؟ شاید شما هم از شایعات زخمی شدن و حمله بر این مجری پیشین طلوع در صفحات اجتماعی شنیده باشید. در طی چند روز گذشته ناامنی در پاکستان داد میزد و خسارات هنگفت مالی و حتی جانی هم در این تظاهرات وارد شد. ولی خب همانطور که گفتیم، شایعات مربوط به زخمی شدن یلدا علی دست به دست میشد که واقعیت نداشت و در واقع بیشتر در حد یک شایعه بود. نکته ای که شاید متعجب شوید این است که گاهی اوقات برخی از هنرمندان و مجرها یا حالا افراد نسبتا مشهور دست به شایعه سازی میزنند تا بیشتر سر زبانها قرار داشته باشند و این یک چیز اثبات شده در مورد این افراد است. با اینکه حضور یلدا علی هنوز هم در برخی برنامه‌های موبی گروپ دیده می‌شود، ولی بیشتر این خانم منتظر رفتن به یکی از کشورهای خارج از افغانستان و یا پاکستان است. دوستان عزیز، نظر شما در مورد شخصیت خانم یلدا علی چیست؟ لطفاً در کامنت‌ها برای ما بنویسید.